الله الرحمن الرحیم. بینندگان گرامی سلام، امیدوارم صحتمند و خوب باشید. فریبا احمدی هستم با یک دیگر از ویدیوهای آموزشی ساینس در خدمت شما می باشم. در این ویدیو یک تجربه ساده در مورد تاثیر حرارت بالای کثافت آب در نظر گرفتم. موادی که به خاطر اجرای این تجربه مورد نیاز می باشند عبارتند از آب گرم، آب سرد، یک ظرف هموار، قاشق، 2 قطعه از کارد، 2 رنگ مختلف مواد غذایی، 4 تا گیلاس. روش کار چگونه می باشد؟ در مرحله اول گیلاس گرفته از آب سرد پر و چند قطره از رنگ نارنجی اضافه کرده و با قاشق شور میکنیم تا خوب حل شود. حال گیلاس دیگر گرفته از آب گرم پر میکنیم و گیلاسی که آب گرم داره رنگ سبز، چند قطره از رنگ سبز میاندازیم و شور میدیم تا که خوب حل شود. ما به خاطر از این رنگ‌ها استفاده میکنیم تا که آب سرد و آب گرم از همدیگر خوب تفکیک شوند. حال قطعه کاردی که در نظر داریم این را در دهنه گیلاس آب گرم مانده و بسیار با احتیاط برعکس میکنیم و بالای گیلاسی که آب یخ داره، آب سرد داره میمانیم و دهنه این هر دو گیلاس باید با همدیگر منطبق شود و بسیار با احتیاط کارد میبرداریم. و میبینیم که آب گرم در قسمت بالا قرار داره و آب سرد در قسمت پایین. در مرحله بعدی گیلاس گرفته از آب گرم پر میکنیم و رنگ سبز میاندازیم و در گیلاس دیگر آب سرد میاندازیم و از رنگ نارنجی اضافه میکنیم چند قطره. این بار برعکس آب سرد آب داغ و یا آب گرم میمانیم و آب سرد با قطعه از کارد بسیار با احتیاط گرفتم بالای گیلاسی که آب داغ داره میمانیم. دهنه هر دو گیلاس با هم دیگر منطبق میکنیم و کارد بسیار با احتیاط میبرداریم. ببینیم که چه اتفاقی خواهد افتاد. از این تجربه به این نتیجه میرسیم که آب گرم دارای کثافت کمتر نسبت به آب سرد است. آب گرم به علت داشتن کثافت کمتر در سطح بالایی قرار گرفته و با آب سرد یکجا نشد. امیدوارم که این تجربه برایتان مفید واقع شود. بیننده ویدیوهای بعدی ما باشید. تا دیدار بعد، خداوند یار و نگهدارتان.